گاهی بزرگترین بنبست زندگی انسان‌ها اون دیوارها نیستن، انتظارهای بی پایانی هستن که خودمون ازشون دیوار ساختیم. سلام و عرض ادب و احترام به همه شما عزیزان و همراهان، شمایی که به خلوتگاه اندیشه خوش اومدین. اینجا جاییه که در جستجوی معنای عمیق‌تری برای زیستن هستیم. لحظه‌ای از هیاهوی جهان فاصله میگیریم و امید که در کشاکش روزگار دلمون مأمنی رو پیدا کنه برای آرامش، چشمامون افقی روشن‌تر رو بخواد تماشا کنه. شاید برای همه ما پیش اومده باشه که در نقطه‌ای از زندگی احساس کنیم هرچی بیشتر تلاش میکنیم کمتر به نتیجه میرسیم، مثل دویدن روی یک تردمیل نامرئی، جایی که انرژی تموم میشه، نفس به شماره میفته اما جابجایی واقعی رخ نداده. توی این وضعیت که اسمشو میذاریم فرسودگی امید، حالتیه که در اون فرد نه به خاطر تنبلی بلکه دقیقاً به خاطر تلاش‌های مکرر و بی ثمرش دچار یک نوع کرختی و ناامیدی عمیق شده. شما دری رو میکوبی که باز نمیشه، رابطه‌ای رو پی میگیری که ترمیم نمیشه، هدفی رو دنبال میکنه که گویی با هر قدم 2 قدم عقب‌تر میریم. این تضاد ذهنی رنجاورترین تجربه درونی یک انسانه. بعد از خودمون میپرسیم چرا بخت با خواسته من هم مسیر نیست؟ چرا جهان به صداهای درونی من پاسخ نمیده؟ تو سفر امروزمون به دنبال پیشگویی آینده یا پیدا کردن یک نسخه جادویی نیستیم. این سفر تلاشیه برای فهمیدن این که وقتی تمام راه‌ها بسته به نظر میرسه، در درون ساختار روانی ما داره چی میگذره. میخوایم بدونیم چجوریه که یک بنبست بیرونی میتونه یک گشایش بزرگ درونی رو برامون ممکن کنه. لایه‌های پنهون این تجربه انسانی رو با هم دیگه ورق میزنیم تا ببینیم ریشه این سکوت طولانی جهان در برابر خواسته های ما چیه و ما چجوری میتونیم از این وضعیت و بلا تکلیفی به یک رهایی و بلوغ تازه برسیم. پس من سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که تمرکز کنی، تخیل کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. خب میریم سراغ غزل 237 از لسان الغیب حافظ شیرازی که میگه: نفس برآمد و کام است و بر نمی آید، فغان که بخت من از خواب در نمی آید. صبا به چشم من انداخت خاکی از کویش، که آب زندگیم در نظر نمی آید. قد بلند تو را تا به بر نمی گیرم، درخت کام و مرادم به بر نمی آید. مگر به روی دلارای یار ما ورنی، به هیچ وجه دگر کار بر نمی آید. مقیم زلف تو شد دل که خوش سوادی دید، وزان غریب بلاکش خبر نمی آید. ز شست صدق گشادم 1000 تیر دعا، ولی چه سود یکی کارگر نمی آید. بسم حکایت دل هست با نسیم سحر، ولی به بخت من امشب سحر نمی آید. در این خیال به سر شد زمان عمر و هنوز، بلای زلف سیاهت به سر نمی آید. ز بس که شد دل حافظ رمیده از همه کس، کنون ز حلقه زلفت به در نمی آید. بریم سراغ تعبیر و تفسیر و فال این 9 بیتی از حافظ شیرازی. تو بیت اولی که میگه نفس برآمد و کام از تو بر نمی آید، فغان که بخت من از خواب در نمی آید.
میگه جوم به لب رسید و نفسهای آخر به شماره افتاده، اما اون مقصود و خواسته نهایی حاصل نشده. فریاد از این که انگار سرنوشت و اون نشونه ها در خوابی عمیق فرو رفتن و بیدار نمیشن. وقتی تو یک رابطه عاطفی، یک مسیر شغلی یا یک ایده بزرگ تمام انرژی خودتو سرمایه گذاری میکنی و به هیچ پاسخ ملموسی نمیرسی، ذهن دچار یک انسداد بزرگ میشه. نفس برآمدن نشانه اون روانیه که دیگه خسته است، دیگه تحمل براش سخته. انسان تو این مرحله با تمام وجود فریاد میزنه، اما جهان پیرامون سکوت کرده. این توصیف دقیق مواجهه با واقعیت سخت و انعطاف ناپذیر زندگی، جایی که متوجه میشیم اراده ما تنها نیروی حاکم بر هستی نیست. خواب بودن بخت توی اون لایه بعدی یعنی ابزارهای قدیمی ما برای حل مسئله دیگه کار نمیکنه و ذهن در برابر این ناتوانی داره احساس درموندگی میکنه. صبا به چشم من انداخت خاکی از کویش که آب زندگیم در نظر نمی آید. باد صبا همیشه پیام آور امید و بوی خوشه، اما این بار خاکی به چشم من پاشیده که حتی زلال ترین و ارزشمندترین حقایق زندگیم دیگه در نظرم جلوه‌ای نداره و دیده نمیشه. وقتی که انسان تجربه کردیم، شاید وقتی که انسان به یک خواسته خاص، به یک آدم خاص یا به یک موقعیت مشخص گره میخوره، دچار دید تونلی میشیم. فقط از زاویه دید خودمون میخوایم بهش نگاه کنیم. دوردست شدیم که زیبایی‌ها، فرصت‌ها و جریان زندگی که در همین لحظه و در کنار ما جاریه، یعنی همون آب زندگی، دیگه به چشممون نمیاد. این یک نوع کوررنگی عاطفی ذهن اصرار داره که شادکامی من فقط و فقط در یک نقطه تعریف شده و اگر اون نقطه حاصل نشه کل زندگی بی ارزش و تیره و تاره. خاک کوی دوست همون دلبستگی شدیدیه که چشم موقتاً به خاطر اون حقیقت رو گذاشته کنار و میشه گفت نابینا شده. قد بلند تو را تا به بر نمیگیرم، درخت کام و مرادم به بر نمی آید. تا زمانی که اون حقیقت بلند مرتبه و اون مقصود والا رو تو آغوش نکشم و با اون یکی نشم، درخت آرزوهای من هیچ میوه‌ای نمیده و به بار نمیشینه. انسان همیشه به دنبال یک تکیه‌گاه محکمه، چیزی شبیه به یک سرو بلند قامت که بتونه به اون پناه ببره. این نشون دهنده اینه که آرزوهای کوچیک و سطحی ما تا زمانی که به یک معنای بزرگتر و یک ارزش بنیادین متصل نشن، هیچ وقت من و تو رو سیراب نمی‌کنه. درخت مراد زمانی بار میده که ریشش در زمین یک اصالت عمیق باشه، تا وقتی که انسان با اصل خودش، با اون بخش متعالی و اصیل وجودش به صلح و یگانگی نرسیده، دستاوردهای بیرونی مثل میوه‌های کال و بی‌طعمه که هیچ رضایت درونی پایدار رو نمیتونه ایجاد کنه. اون رضایت درونی حاصل نمیشه. و توی بیت بعدیه که میگه مگر به روی دلارای یار ما ورنی، به هیچ وجه دگر کار بر نمی آید. تنها گشایش و زیبایی چهره اون یاره که میتونه گره از کار بگشاید، وگرنه با هیچ مکر و حیله و نقش و تلاش مکانیکی و الکتریکی و زد و بند و پارتی بازی این قفل باز نمیشه و کار پیش نمیره. در اواسط این مسیر پرپیچ و خم باید لحظه‌ای درنگ کرد و به یک بازنگری عمیق آدم بره دنبالش. آیا تلاشی که برای حل بحران‌های زندگیمون انجام میدیم صرفاً دست و پا زدن‌های سطحیه یا از یک پذیرش درونی سرچشمه میگیره؟ گاهی من و تو مدام
بر تکرار یک اشتباه میایم پافشاری میکنیم و میبینیم که بیشتر داریم غرق میشیم. توقف در این نقطه که دیگه داریم زیادی دست و پا میزنیم، دعوتیه برای ایستادن، برای مکث کردن و پرسیدن این سوال که کجای راه و اشتباه رفتم که هیچ کلیدی به این قفل نمیخوره. گاهی وقتا تمام اون مهارت هایی که داریم و تمام کتاب های موفقیت، تمام مشاوره ها منو تو رو به بنبست میرسونه. چرا؟ چون ریشه مشکل در ابزارها نیست، در جهت نگاهه. روی دلارای یار نماد اون حقیقت زلال و بی‌قل و قش درونیه. تا وقتی که انگیزه اصلی کارهای ما خودخواهی باشه، ترس باشه، قضاوت دیگران باشه یا فرار از تنهایی باشه، هیچ کاری به اون نحو احسن بر نمیاد. تا موقعی که انگیزه‌ای که میخواد منو به حرکت واداره توی زندگیم که به سمت هدفی میخوام برم، به سمت یک موقعیتی بخوام برم، از نواقص درونی داره میاد، از ترس قضاوت دیگران داره میاد، از روی خودخواهی داره میاد، از روی کینه ورزی داره میاد، از روی طمع داره میاد، مسیر درست درمون به سرانجام نمیرسه. کار زمانی خوب از آب در میاد که یک پارچگی درونی باشه، یعنی درون من با بیرون من به یک صلحی رسیده باشه، ظاهر و باطن عملم با حقیقت هستی همراستا باشه. در غیر این صورت که ما فقط در حال دست و پا زدن در فرم ها و قالب ها و ماسک های متفاوت زندگی هستیم. و میگه که مقیم زلف تو شد دل که خوش سوادی دید و از آن غریب بلاکش خبر نمی آید. میگه دل من بین اون حلقه های تاریک و پیچیده زلف تو یک جای امنی رو پیدا کرده، چون که اونجا سرزمینی زیباه و پناهگاهی خوش به نظرم میاد. اما حالا دیگه از اون دل غریب و بلاکش که تو اون سیاهی گم شده هیچ خبری نیست. این یکی از عمیق‌ترین توصیف‌های روانشناختی به نظرم، تنهایی و گمگشتگی. زلف نماد کثرت و پیچیدگی و جذابیت‌های دنیای بیرونی با روابط پیچیده انسانیه. وقتی دل مقیم زلف میشه یعنی در یک وابستگی شدید، در یک ماجرای پر پیچ و خم عاطفی و زنجیره‌ای از افکار تاریک و نگران کننده سقوط کرده. سلسله موی دوست حلقه دام بلاست، هر که در این حلقه نیست فارغ از این ماجراست. میگه دل تبدیل به یک غریب بلاکش شده که دیگه صداها به گوشش نمیرسه. انسان توی این مرحله هویت خودشو توی این پیچیدگی‌ها گم میکنه و رابطه‌شو با مرکز ثقل درونیش قطع کرده. ز شست صدق گشادم هزار تیر دعا، ولی چه سود یکی کارگر نمی آید. داره صادقانه و خالصانه میگه که 1000 بار دعا کردم و خواستم رو بیان کردم، اما چه فایده که هیچ کدوم از این تیرها به هدف اصابت نکرد. اون دعاها و اون ابزار رو به تیر تشبیه کرده و هیچ تغییری توی وضعیت ایجاد نشد. این همون نقطه‌ای که خیلی از انسان‌های پاک نیت دچار بحران معنا میشن و میگن که من که با صداقت جلو رفتم، من که بد کسی رو نخواستم، پس چرا زندگی به من پشت کرد؟ شست صدق نشون دهنده نیت پاکه، اما هستی لزوما بر اساس آرزوهای صادقانه ما چیده نشده. گاهی نشنیده گرفته شدن یک دعا بزرگترین پاسخه. تیرهایی که به هدف نمیخورن به ما یادآوری میکنن که شاید هدفی که نشونه میگیری از ابتدا برای من و تو نبوده، یا شاید شیوه پرتاب اون تیر که منظور همون راه‌ها و روش‌های رسیدن به هدفه مشکل داره و با قوانین واقعی همخونی نداره. این به ما فروتنی در برابر جریان کلان جهان رو داره آموزش میده. بسم حکایت دل هست با نسیم سحر، ولی به بخت من امشب سحر نمی آید.
میگه حرفای ناگفته و درد و دلهای بیشماری با نسیم سحرگاهی دارم، اما به خاطر تیرگی سرنوشت این شب تاریک قصد تموم شدن نداره و انگار سحر قرار نیست از راه برسه. شب در ادبیات نماد دوران گذاره، نماد عبور از بحرانه، نماد افسردگی و ابهامه. سحر هم نماد وضوح و گشایشه. وقتی سحر نمی آید یعنی انسان در وضعیت بلا تکلیفی محض قرار گرفته. حرفای زیادی برای گفتن داره ولی انگار شکوفایی حاصل نمیشه. اما بستر و شرایط بیرونی انگار مهیا نشده برای پذیرش این قضیه. این یک تمرین بزرگ برای تاب آوریه. زندگی در تاریکی بدون اینکه ایمان به نور رو از دست بدیم. حکایت دل با نسیم سحر گفتن یعنی حفظ کردن اون دیالوگ درونی با امید، یعنی حتی زمانی که هیچ نشونه بیرونی از تغییر دیده نمیشه توی این خیال نمونیم که بازی تموم شده. در این خیال به سر شد زمان عمر و هنوز بلای زلف سیاحت به سر نمی آید. میگه تمام دوران زندگی و عمر من توی این رویا پردازی و خیال بافی سپری شد، اما هنوز این آزمون سخت و این آشفتگی مثل این که تموم نشده. بزرگترین هشدار این غزل اینجاست، فرار از واقعیت به قلمرو خیال. به من تو داره میگه که ذهن برای فرار داره رنج رو میپذیره، این ناکامی رو داره میبینه و سالها در خیال یک برگشت، در خیال یک پیروزی ناگهانی یا در خیال تغییر دادن یک آدم اشتباه عمر خودمون رو بعضی موقع تلف کردیم. زمان عمر میگذره اما اون بلای زلف، اون گره ذهنی باز نمیشه، چون خود فرد تمایلی به باز کردن اون نداره. این آینه بی‌رحم در برابر ماست تا بپرسیم چند سال از عمرمونو در خیال چیزهایی گذروندیم که از انقضای اونا خیلی وقت گذشته. ز بس که شد دل حافظ رمیده از همه کس، کنون ز حلقه زلفت به در نمی آید. دل اونقدر از رفتارهای مردم و ناپایداریهای جهان بیرون آسیب دید و رمیده شده که حالا به درون حلقه های زلف تو پناه آورد و دیگه به هیچ وجه از این خلوت پرپیچ و خم بیرون نمیاد. دیگه نقطه نهایی یک دگردسی روانیه وقتی انسان از رفتارهای سطحی، از تکرار روابط بی سرانجام و از هیاهوی توخالی آدم‌ها خسته و گریزون میشه، به یک درونگرایی عمیق پناه میبرد. حلقه زلف دیگه یک بند و زنجیر آزاردهنده نیست، دیگه تبدیل به یک زاویه تنهایی، یک خلوت عارفانه و یک پناهگاه امن درونی میشه. دل تصمیم میگیره که دیگه انرژی خودشو بیرون پراکنده نکنه و بخواد در همون مرکز ابهام و زیبایی درون خودش مستقر بشه برای یک تغییر. این یک نوع شکل رشده، جایی که انسان با سایه ها و لایه های پنهون وجود خودش روبرو میشه و ترجیح میده توی این رازآلودگی بمونه تا اینکه دوباره به سطح بیهوده جامعه برگرده. پیام این اندیشه، این غزل، این طرز فکر یک پذیرش فعالانه است. ما در زندگی یاد گرفتیم که همیشه باید برنده بشیم. به من تو اینو یاد دادن از بچگی. همیشه باید پیش بریم و همیشه باید درها رو بشکنیم و موانع رو برداریم. اما این پیام امروز داره به ما نشون میده که گاهی نرسیدن، کام بر نیامدن و در شب موندن بخشی از فرایند تکامل و پختگی روان ماست. پیام مرکزی اینه که وقتی تلاش‌های بیرونی شما به نتیجه نمیرسه، وقت اونه که بخوای یک نگاه بکنی ببینی اصلا مسیر درسته، ببینی اصلا هدف رو درست داری میبینی و بخوای به درون خودت برگردی. بن‌بست‌های بیرونی
نشونه-های ایست و بازنگری در کیفیت آرزوهای ماست و دلبستگی‌ها رو باید یک تجدید نظری درش کرد. و خب یک راز پنهون هم هست، یک راز در تضاد عجیبی که بین شکایت از بخت و موندن در اون حلقه زلف که توضیح شده این وجود داره. در ظاهر اینجا راوی از خواب بودن بخت و بی اثر بودن دعاها داره گله میکنه، اما در باطن و یک لایه عمیق‌تر اصلا تمایلی به بیرون اومدن از این وضعیت نداره. راز پنهونش همینه، رنجی که در این راه کشیده از راحتی و آسایش دنیای بیرونی واسش ارزشمندتره. به همین دلیله که در نهایت با وجود همه بلاها دل از حلقه زلف بیرون نمیاد. این راز تفاوت بین درد بیهوده و یک رنج مقدسه، رنجی که انسان رو آگاهتر میکنه، عمیقتر میکنه و صد البته از دیگران هم متمایزتر میکنه، رنجی که ارزش زیستن داره حتی اگر به هیچ کام و مراد بیرونی ختم نشه. اگر بخوام یه کمی ساده تر بگم، بازی اینجوری میشه که خیلی وقتا من و تو بین انتخاب چند تا مسیر گیر میکنیم، خیلی وقتا نمیدونیم کار درست چیه، تا کجا باید بازی رو ادامه بدیم و کجا باید بازی رو بپذیریم و بخوایم یه کمی از بیرون بهش نگاه کنیم. چقدر خوبه که بعضی موقع من و تو بتونیم مکس کنیم، بعضی موقع بتونیم مشورت بگیریم و بخوایم از یکی دیگه کمک بگیریم توی این جریان زندگی ما. اگر این کلمات رو به عنوان یک آینه، اگر این غزل رو به عنوان یک آینه بخوای ببینی برای وضعیت فعلی خودت، باید بگم که در نقطه ایستادی که ابزارهای منطقی و محاسبات ذهنی دیگه بهت جواب نمیده. این یک پیشگویی درباره آینده نیست، این یک تحلیل از ساختار الان تویی که نیت داشتی، دنبال شنیدن فالت بودی، شاید احساس بلا تکلیفی میکنی، انگار در میونه یک مه غلیظ گیر افتادی. پیام این فال اینه که دست از کوبیدن درهایی که آمدانه به روی تو بسته شده بردار. این تاریکی و این شب طولانی که جلوی رات داری برای نابود کردن تو نیست، برای اینه که یاد بگیری در سکوت رشد کنی. به جای فرستادن تیرهایی که در قالب دعا به سمت هدفهای قدیمی است، اجازه بده این غبار صبا فرو بشینه تا بتونی دوباره واقعیت و اون چیزی که هست ببینی، بدون فیلتر آرزو کنی. رهایی تو در پذیرش این خلوت و تنهایی الانته، نه در دویدن و دنبال سرابهای بیهوده رفتن. و در نهایت زندگی یک معامله تجاری با هستی نیست که در اون به ازای هر مقدار تلاش توقع پاداش فوری داشته باشی. گاهی ارزش یک انسان به اندازه وزن آرزوهایی که در دل نگه می‌داره، حتی اگر اون آرزوها هیچ وقت به دست نیاد و میشه در میون یک بنبست کامل کماکان با اصالت و با وقار باقی موند و در دل حلقه هایی که حافظ گفته زندگی کرد، تا روزی که شاید بخت از این خواب طولانی بیدار بشه. و این بود پیام امروز. ممنونم که حوصله کردی و تا اینجا با من همراه بودی. این کانال بدون هیچ اسپانسری و تنها با تکیه بر همراهی دلهای بیدار شما داره به منصد خودش ادامه میده. اگر این پیام تونست گوشه ای از خلوت درونی تو رو روشن کنه، با سابسکرایب کردن ویدیو و با اشتراک گذاشتن اون با کسایی که دوستشون داری میتونی از من و کانال خودت حمایت کنی. اینو بگم و برم، وقتی که از ته دل بخندی، وقتی هر چیزی رو به خودت نگیری، وقتی سپاسگزار اون چه که هست باشی، وقتی که برای شاد بودن نیاز به بهانه نداشته باشی، اون زمان
زمانیه که واقعا داری زندگی میکنی. بازی زندگی بازی بومرنگ هاست. اندیشه ها، کردار و سخنان ما دیر یا زود با دقت شگفت آوری به سمت اون برمیگرده. وقتی که آدم بتونه بدون هیچ دلهره آرزو کنه، هر آرزوی بیدرنگ برآورده میشه. تا پیام بعدی، دلت گرم و روحت همیشه بیدار، پوینده باشی و پایدار.